سلام علیکم برادر عزیز بینندای گلچی آوالین مندنه باشین د یک ویدیو دیگه خوش آمدین د چینل حاجی فقیر حسین الپاکستان بایک توریست دیگه خدا کنه تمام شما جور صحت سلامت باشین. تشکر از اینکه د ویدیو اثر میزنین. ما یک دفعه برای شما یکم منظر نشان بدم، یکم جای مقبول نشان بدم دیگه بینگرنه که چیگه با یعنی دیهاتا که است برادر 300 سال 400 سال کونه دیهاتا است. این شهر کشوری هلند است. هلند دیگه یک کشوری است که کو نداره بیخی، بسیار ریز ملک است، کو نداره، زمین آواره، البته ساحلی است، باران زیاد داره، یخ زیاد داره و سرسبزی خیلی مقبول سرسبزی داره. این حال شما دوستار ما از من یک دونه جنگل مبرم دوخت که چی رقم منظره، چی رقم سرسبزیه، چی رقم خیسه. یگان کم از کم 200 سال یا 300 سال کونه دیهات بودم که تیر شده ماله. از این دیهات برموشیم موریم شما را در جنگل چکر مبریم. دیگه یک مقبول جنگل، یک وقتی بسیار مقبول بهار شده. بهار هرچنده که بهارم شده بازم یخ زیاده، امیالی بغیر جکیت و جمپر و غیره آدم بر شده نمیتونه برو. توکل د خدا. دیگه دوستای گلنی هم شو جنگل شروع دوار جنگل سلکو. ده اینجا افسوسی که در وقت ड्राइविंग کیمره را موبایل دیسته دو اجازت نیه نه. خالی موقع برادر ड्राइव को कार को دیگه طرف کیمره خو طرف موبایل خو دیسنه بر بخاطر که تو اوش تو او مبره باز تو حادثه مونی یا باعث حادثه برای دیگه را جور موشی. صبر شیشه رو کم صاف کنم که تو خری کی چی موقع دیگه بهترین وقت سال است اینجی بهار است. بهار در هر جای مقبول ترین وقت ساله. دیگه سلک تازه درختا سبز کده. ای تقریبا ده یک 2 ماه دیگه فول طریق موشه. هیچ منیزی هفته و مفته و نمایه جای. حالا منگرنی که کم هفته و کم سایه، زیاد سایه است، کم هفته و است البته. دیگه خوش به حال از این مردم برادر اینقدر درخت اینقدر جنگل دارن و هنوزم اینا میخواین سرسبزی دیگه هم زیاد شده. آدم حیران مومنه که در کجا دیگه تو سرسبزی کشنی، در آسمان کشنی، زمین تو سرسبز دیگه اینقدر پورا مینگه نسل کشنیه جایش نیه. دیگه اینا جنگلای خور نگاه کده. هرچنده که اینجا زیاد یخ هم است نه. در سالی تقریبا 4 ماه 5 ماه اینجا یخ است. یک چیز آدم باید در بید آتیش کنه. پهلا آدم اینجا گذاری آدم موشه. باز اگر آتیش نکنی دیگه گذاره نموشه. اگر تصور که نگری در مناطق خزمو مبود دی جای چنان ازی درختا مردم مبورد آتیش مکد و ظالم کی کل مکد کل منطقه یعنی دشت صحرا رگستان مبود. دیگه سرک شست است، شست بال رفته نموشه. مختلف جایا کیمره زده، کیمره را پوٹکی میزنن کس ننگرنه. دیگه هر کس که مستی مونه از شست بال موره قانون مراد نمونه. بس د خانه زو لیټر ما لیټر نامه ما خط ما برادر موږ ته نه قدر پیسې سره باید دي دیگه 50 60 روپیه 80 روپیه شروع موشه. قسم مور تا برادر بازی جرم جرایم کې است د بني ड्राइविंग تا 400 500 یورو را مور دي. مثال انجی کیمرا زده اگر موبایل دست باشه ड्राइव کنی، اگر کیمره زو بینگر نکی تو در موبایل استعمال نہیں تقریبا 500 یورو است جریمه میگیره.
دوستای گل چطور منظر قصه کنم دبلی شیشه محکم یعنی کتاب است اینا در روشنی میده کنار مایده فوکس کنم خیلی بهتر میشه بهتر شد کم والا دیگه چنانی مقبول منظره که پرسان نکنم هوا دیگه 101% صافه هوایش اکسیژنش تازه تیار برادر آدم بینی خونه قدان خود کټه دان خواست کنه باز از بعد برادر دم دیگه کیف نه کیف جایش مخالی البته دیگه تو کنی تا گزاره مو رہی سر سبزی اینالی پیش رفته یک دیهات دیگه مایه ریزه شهر است ریزه دیهات است تقریبا 5000 6000 10000 نفر آبادی دارن منظم جور کده چی دیهات چی شهر کلانه چی شهر ریزه چی شهر نزدیکه چی شهر دوره دیگه تمام از اینا را گرفته یک رقم جور کده اینی سڑک دار جای که موره دمنی پورا از کشور اینی یک رقم نقشه یک رقم قصه یک رقم قانون یک رقم رنگ یک رقم بورد برادر یک رقم چراغاز ده ایترنیه که بگینی شهر کلان است اینجی ट्रैफिक सिग्नल است د شهر کې ریزه نه یا د اینی شهر سره خو د شهر سره خو نه نه او درې هیڅ رواج نه دی ینیم دیهات شروع شد حالی باید سپیډ د میده شنه د پنجاب آیا دیگه تقریبا بگم شاید 60-70% از این مردم بلی سیکل را اموره چون زمین آواره و سیکل دیگه زیاد خوب استفاده میشه گرفته در هر جایی که موتر موره دمون سیکل هم موره رای سیکل جدا ہے میگرنی رای سیکل جدا ہے رای پیاده روی جدا ہے یعنی من اشاره ما دینال سی از دیگه از پنجام پریدی 30 کیلومتر باید بوری مو شما باید می کوچه و گلی محله خو بگیری سپیډ میټر دی دولت خو نمونه مردم باید دی نه قانون جوړ کنه که من شهر من محله بعضی جای باید 30 رفته شونه بعضی جای باید 15 رفته شونه که مردم نرم استه بوره بچای کس زخمی نشونه بچای کس اوغار نشونه حادثه نشونه هر 4 روز بعد میشنوی برادر یک ټینکر یک ټریکټر یک لاری یک نفر کشته یک نفر زده هر روز حادثه هر روز دیست میده پای میده سر میده دیگه از اوگه بهتره میسته که آدم یکم قانون جور کنه خیر مردم را مجبور کنه یا خواهش کنه برادر از که شما این کار این قانون مراد کنه اینیم یک مقبول دیهات است برادر یعنی سر که این دیهات یعنی بازار مردم سیده بلی روڈ برو میشه از دکان کی برو میشه نه دیگه جایی نه دیگه شهر کونه بس چی کار کرده سی زونی سی جور کنه اینجا سی بال رفته نمیدونه 30 کیلومتر موتورسایکل خور بگیر 30 کیلومتر دمنی بازار را برو تو چی خسته است نه چقدر کم است یعنی مردم دلبی روڈ است دکان مغازه یعنی پیاده روی است اسپیډ سی است که کس تیز نه تا که یعنی مردم آسیب نکنه دکانای مقبول دوباره دیهات هم شایدگان 300-400 سال قدامت داشته باشه کونه دیهات یعنی رقم همین دیهاتا رو مو د فیلمی هالیوود وغیره سیلم کدی کا سالانه یہ مو دیهاتا است تو خشتای سرخ نقشای قدیمی زون سی مو خلاص سال 50 باید بودی چې دوباره یک طرف سرک را بند کده دوستایی که در خارج است از این گپا زیاد میگرنه دیگه شهرهای مقبول در خارج دنیای غرب دیگه کسایی که دوستایی که در پاکستان افغانستان از جای دیگه مورو میگرنه بس برای زمان شاید چیزی نو باشه یک لحظه رادیو خود داخل برای شما چطور سلام और रेडियो में सिग्नल नहीं रेडियो हिंदी में चला आजी साहब ची आवाली जान मान तो जोर बखैरी ची दमी قدی توریزم خو برادر چکر مکر موری نموری عجب گرانی شدن عجب بدبختی عجب قصه بخدا شما نه اینترنت دارین برادر نه برق دارین نه سهولت دارین ولا شاباش به خدا شاباش به آدم باید شما آدم تیر ندم به خدا
چقدر سختی आहे سخت شرایط असतात دیگه حاجی صاحب اینجا است برادر جای است تو موتورسایکل خور بیار تا کو د میدان هلمت خور بیزن دیگه کالای مخصوص داره موتورسایکل والا کالای شرم د جان خو کالای مخصوص کی است منیزو تخته مخته زده چوب کار کرده پلاستیک کار کرده هلمت شی مضبوط والا هلمت های خاص است عام هلمت هم تو سر نمیتنه باز برادر لایسنس موتورسایکل جدا است لایسنس گاڑی جدا است باز اسکوتر لایسنس جدا است برای اسکوتر را جدا आहे برای موتورسایکل اینی روड استفاده میشه قانون چی فرق نه اینی اسکوتر است دیگه لایسنس کی داشته باشی برادر میگرد پایین والا دیگه اینی جنگل است حاجی صاحب بسیار مقبول جنگل جای شما خالی جای بیننده خالی جای فامیلا دوستا رفیقا جای تمام خالی دیگه عجب جای میله است عجب جای شیشتن است جای است که آدم جوان بوم نباید صحتمند بوم نباید اون جای است دیگه حاجی صاحب مال تازه شمور یک از دو دهات ریزه و بسیار قدیمی دشار لم قلبی هالند مشهور نشان دادن دیگه این جنگلات چی است برادر سلکین جنگلا را چنانی مقبول نگاه کده شاخچه بوریمونه شاخایش را اضافی شاخایش را بورمونه میگره درختای را که کریم میزنه یا قیمت میزنه اونا را ماین چک مونن تلاشی مونن پیدا مونن نور میده مونن از لوای روड بورمونه که بلی سرک و بلی موتر و بلی مردم تا نبرن دیگه از او خاطر سلکین اینایش که من تمام صحتمند درخت است جور درخت است سرسبز وقتی بهار ما از یک دهات برو شدم دیگه دهات تیر کردم مال بله موتروی بالم شدم از بله موتروی در ترافیک شهر دیگه برو بخیر روزی چکر روزی تفریح ساتیریه شمارم گفتم باش برای شما ویدیو جور کنم قصه کنم کده شما و جای مقبول شما نشان بیننده تو ماشاءالله خوب بیننده داری حاجی صاحب دیگه کامنت هم میتایشن را که میگردن خیلی فعال هستن خیلی تکرار هستن خدا تمام را نگاه کنه جان جوری بیده وقت خوشی بیده تشکر از بیننده شما که ویدیو شما رسیل نبرادر دیگه نالمو بلی موتروی بالموشی تو بلی موتروی چه قصه چون یک دنه موبایل است و می کیمرای که الان ویدیو میگیرم کچی دیگه نقشه نیویگیشن ندارم باز نمیفهمم که ولی موتروی رش است یا نه رفته شو نباید یا نه اگر نقشه باشه نقشه مو گوگل آدم رو میگه که اینی رای تو رش است زیرا نرو نه یا را بند زیرا نرو دیگه اینجی چون موتر زیاده ترافیک هم زیاده د دو دقیقه دیدی که سرک پر میشه را بند میشه اینال بیا ما تو نشان بدم چه قدر موتر دیگه اینی هم شروع شد موتروی سپیدی موتروی فعلا 100 است 100 کده بار رفتن نمیشه باید اینی خوب سپید بگیری اول سرعت خورد معیاری برابری موتروی کنی از بعد داخلی موتروی شونی اگر نه چون دیگه تمام مردم تیز را مورد اگر تو آهسته درون چونی بس مردم مجبور میشه تو دیگه یک 5 دقیقه دبلی موتروی علی مورم 5 تا 10 دقیقه بس شمور موتروی رو پورا نشان روز موسم است برادر آفتابی کم آوره بارش نیه یا خاص البته دیگه یا خمود جانانه یا خاص تمام مردم جکتایش جان چیست من موتور هیچر داخل منطقه سایه روخه دیگه ای طرفی دنیا نه سایه است در زمستان قدر بد یخ نمیشه که منفی 40 بوره البته اگر یخ است منفی 2 بس شاو روز نو منفی 2 است دیگه شاو روز هفته برو میشه معمولی 3 درجه فرق مونه واپس یخ یکو 6 ساعت 8 ساعت یا 5 ساعت روز است در زمستان باقی تمام طریقه یا سایه است یا طریقه است باز یخی ممنه دیگه گرما اینال روزا شده دراز ساعتی تقریبا 6 بجه که است روشنی میشه
باز تا ساعت 2:30 شاو رو روشنی مومنه دا 2:30 شاو اذان شاو که است تا 11 بجه شاو رو موشه نه بخیر تا 11 بجه شاو رو مغرب شده مطلب مغرب موشه روز دراز موشه دیگه حاجی صاحب یعنی موټروی هر کسی که دیست راست خالی باید از دیست راست را بوره یعنی حال ما دیست راست رایستم نه زیاد تیزم نیستم از اسپیدی که اجازت است ما 1-2 کیلومتر کم ریم دیگه ما باید این خالی جای دیست راست استعمال کنم باز اگر تیز رفتنی بودم باز ما یک لاین دیست چپ مورم باز اگر پورا مصروف بود باز یک لاین دیگه هم دارم برای دیست چپ رفتن دیگه اینجا قانون برادر این قانون باید مراعات کنی اگر نه باعث حادثه موشی بس ملامتی که جان تو باشه تاوان هم تو باید بدی باز اگر بنیزی موټرای شخصی پولیس هم است اینام قانون آر سر مردم تطبیق نه اگر گیر کردن اونام کټه کټه جرمانه منظم هیچ معافی نہیں ہے بلې غلطی تو گیر کنه کنفرم است جرمانه میگیره کنفرم ډاکومنت میگیره دخالت لیټر ما جرمانه میگیره دیگه بس مردم هم رعایت کنه دی مجبور میشه بس برادر یکو 20% مردم جرم خوش تر کنه بس مگه خیر پیسې جمع دي یا پوت میشه یا گرفتار نمیشه یا بس اگر گرفتار شدی خیر جرمانه میدی مگر اکثریت مردم مگه نه جرم خوش دارم نه جرم منم نه جرمانه میدم دیگه اونو رقم است که اشاره میشه تمام تا قانون میشه حالا این دیست راست یعنی دو دن لاین است نه از این لاین مطلب تو کراس نمیتونی دیست راست رفتن نمیتونی دیست راست ولا دیست چپ هم نمیتونی نه دیگه یعنی لاین نگیر ایر دیوال بگی ایر دیوال مان کو باید یعنی تو بله هیچ وقت رفتن نمیتونی تا که موتور خراب نشه موتور خراب شونه بس تو میتونی لاین کراس کنی کوشش کنی غیر از تو هیچ حق نداری بله خراب وری یعنی تو فکر کن دیوال حساب دیوال جور کنی یعنی هم شده یک سین از موتروی حاجی صاحب در 4 طرف میگردی سرسبزه جنگل اینامی جنگلات خورا به شکل اصلیش نگاه کده از منی از جنگلات خو بیشک راه تیر کده اگر جنگل خراب نکده شهر جوړ کده منی جنگل جوړ کده بس طور جوړ کده که جنگل باید خراب نشه کس حق نداره درخت مایده کنه درخت دیگه تا کنه دیگه هیچ حق نداره نالی شد روड مو 4 دنه ترافیک زیاد میشه چون که این چندین دهاتای نزدیک است از این زیاد مردم بور میشه شهرهای نزدیک است بور میشه این روड استعمال نه خاطر روड کلان داری 4 شاید روډای شم 30 سال 40 سال کوله روډا باشه شاید زیاتر حاجی صاحب اینی رقم یک دنه ویدیو برای جور نم گیرم بله چینل خو بنداز تو خو کی دوستای سیل مونږ نه خوش مونږ نه برادر اگر خوش کد باز مرا خبر کو بلکې مام د چینل سیل نم کې اگر مردم خوش کد برای ما معلوم بشه باز برای تو دیگه مقبول تجایا است نه ایتر مقبول دیهاتا است نه مقبول قریجات است خوشنمای سرسبزی برادر برای تو زنجی ویدیو میگم باز اگر خوش کد باز به میگیری دیگه بخیر توکل د خدا حاجی صاحب حال دیدم رفته بودی لاهور رفته بودی به نظرم یک دوست کو استاد طاهر نظر استاد طاهر نام داره نامش اشتباه نکنم دیگه خوب چکر زده کیف افسوس که گرم نه آره گرمی هم است باز یکم شرایط پاکستان سخت است نخواد قدر خوش تیر شونه بازم دوامون برای خوش تیر شده باشه دیگه جور باشه حاجی صاحب جور باشه بیننده‌اش هم جور باشه دیگه چی گپای حاجی صاحب برنامه چی قرار خیر باز کجا رہی دیگه منی ویڈیو ہے خو کم قصہ کنو کہ کجا رہی چی برنامه ہے دیگه بیچ بیچ قصہ ہے ایناله نیم اور بسیار سلو موبایل را برای جور کنی دیست چپ اگنا تاشاورا نیست جاویده بوری باید دیگه یک چیز زیاد تیز رفتم نمیتونم اونو کیمرا ہے واری نی بوڑا زیاد تپس پوش کیمرا است بلې زی پولا کیمرا لګیدا تای پول کیمرا لګیدا دیگه هم زونجی کیس پول
تیر میشی د پس پشتی پول برایش تو کیمره زده پس پشتی موتور تو نمبرای تو میخوانه اگر تیز رفته باشی کده برای تیکن لیتر مایه 100 یورو مگه پیسه میده که تو انزی چی تیز تیر شده 100 اجازت کو تو 100 دار رفتی 120 رفتی د پس انزی بوڑا کیمره لگی ده پیش خبر نہیں کدام جنا کیمره در باید صحیح راه لين شدين شعراي دیگه اینجا گرد خورده ایران مشرش از دیگه کشورام موشایش ده اینجا میگرده تیلری میلری استعمال موگا میده کاریگر است افسر است دفتری است گورنمنت تمام بلی میشه گروده کجا ده کجا سفر اونه جرا خالی است نام تیز مورد از نام مورد شطور سلام لینی چه سڑکی موقع است دور آجو دورایش یک طرف مورا دورایش دیگه طرف ونی دورای کس طرح شکار نه اونو بوڑا رکی بخانی بس مفهمی که کجا موری است کدوم راه رو باید دیگری مالی که است انرژی راه یک راه دیگه جدا میشه از این دور راه یک راه دیگه جدا میشه بوڑایش تمام شما رو چی کار کنی باید کدوم راه رو دیگری دورای دیسی چه بنالم توالی میتونی که دو لاین بوری نه باکس زده اونش بلاک زده دیگه میتونی وسن بوری توالی میتونی بوری حال بس لاینی پرمننت مای لاینی کی فاصله نداره ملی ایناله دیگه دو روड دیگه رفتن نمیشه بس ختم شد دیگه تو نمیتونی دو روड غلط رام گرفته بازم باید میرا بوری دوباره راه تو گل نشان میده یا خود مفهمی دیگه بورد میخوانی دیگه راه پیدا یعنی مردم دیستراس موره دو طرف دیگه موره اینا بور شد دیگه نی چوک است چوک یک چهارراهی گفته میتونی خیلی کلان چهارراهی است تقریبا 3-4 کشور یعنی می چهارراهی را استعمال مونس لبی سمندر سپورت که استعمال بالن زیرا تیر میشه جرمنی موره بلژیم موره فرانس موره آستریا موره از اون جمع مایا پولند موره از پولند هم دمیج ترافیک است موترای شمال کجا است یعنی یک چهارراهی اینترنشنال است چهارراهی اینترنشنال دیگه خیلی ترافیک داره خیلی زیاد تیز است این باید بند نشون اگر بند شد چندین لاک موتر چندین لک موتر برادر دیر میرسه یا نمیرسه سری وقت میرسه دیگه بسیش سخت میشه اون دیستراس طرف والا راه میگیره ازی موتروی بور میشی علی بخیر از موتروی شدن بور علی مور من ازی شهر دیگه شهر کلان شهر است که حاجی صاحب خدا کنه که ویدیو خوش تم باشه خوش بیننده تم باشه دیگه برایم بوگی که برای تو دیگه ویدیو جور کنم یا نکنم بیننده تو اگر زیاد دی ویدیو رسیل کرد باز از روی زو بخیر برای تو دیگه ویدیو جور کنم صحیح حاجی صاحب دیگه غیر از او دیگه کارهای مقبول خود ادامه بدی ویدیوهای توریزم از پاکستان میدی مورو مقبول است تو رو سیل بخیر تمام دوستا بیننده سیل باز اگر ویدیو خوش دوستا آمد دیگه لایک بزنن کامنت بزنن باز انشالله ادامه میدیم صحیح دوستای گل تشکر یک جهان که تا این دقیقه ده ویدیو بدین دیگه کامنت ضرور بدین اگر ویدیو خوش اومد نظر داشتین گپ داشتین قصه داشتین بردار داشتین لایک مایک بزنین ویدیو رو که قدر لایک زیاد بزنین اون قدر پیش موره مردم دیگه سیل دیگه خوش و سلامت باشین دوستای عزیز وقت تمام شو بخیر خدا حافظ و ناصر امان